بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت صائمین ماه مبارک رمضان، مشتاقین ماه رحمت و مغفرت، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حلول ماه مبارک رمضان را به همه شما سروران و خوبان تبریک عرض نموده از الله سبحانه و تعالی توفیق عبادت و بندگی برای خود و برای شما عزیزان خواهانم. خواهر مسلمان، برادر مسلمان، امشب شب اول ماه مبارک رمضان هست. اینقدر فکر کنید که این ماه به سرعت می گذرد و نشود که خدای نخواسته ما از این بحر بیکران رحمت پروردگار عالم محروم بمانیم. رمضان ماهیه که دروازه های جنت باز، دروازه های جهنم بسته هست، شیاطین به زنجیر کشیده هست. رمضان ماه نزول قرآن، ماهیه که شب در این نهفته هست که بهتر از 1000 ماه است. رمضان ماهیه که هر شب الله سبحانه و تعالی از آتش جهنم تعداد کثیری از بندگان خود را نجات می دهد. رمضان سر تا پا رحمت و مغفرت، رمضان ماه لطف و مهربانی هست. صائمین ماه رمضان به نزد الله چنان ارزش دارند که بوی دهن روزدار به پیشگاه خدا ارزش داره. در روز قیامت روزه رمضان شفیع میشه برای اونهایی که روزه میگیرن، اونهایی که روزه گرفتن، اما اونهایی که به عذر روزه نتوانستن گرفته، اونها هم صاحب اجر و ثواب هستند. در روز قیامت گفته میشه کجا هستند صائمین ماه مبارک رمضان؟ از این دروازه‌ای که باب الریان هست داخل جنت شوند. ماه مبارک رمضان ماهی هست که الله سبحانه و تعالی بهترین لحظات و فرصتها را برای اجابت دعا گذاشته. وقت افطار، وقت سحر، هر لحظه رمضان شب و روزش عبادت هست. رسول الله میفرمایند کسی که روزه بگیره و کسی که نماز شب داشته باشه تمام گناهانش را الله میبخشه و الله سبحانه و تعالی او را وارد جنت میگردانه. پس خواهر مسلمان، برادر مسلمان، این فرصت عظیم و بزرگ و این فرصت طلایی را از دست نده. تلاش بکن. امشب شب اول رمضان هست. تصمیم بگیر که تقسیم اوقات درست داشته باشی به عبادت الله، به تلاوت قرآن، به جا آوردن صله ارحام، به جود و بخشندگی و کمک به فقرا و مستضعفین. الله سبحانه و تعالی بر همه ما در این شبهای مبارک و روزهای مبارک توفیق عبادت و بندگی عنایت بفرمایه. طاعات و عبادات همه من و شما را مورد قبول درگاه خیش داشته باشه. در هر کجایی که هستید شاد و موفق و سرفراز و سربلند باشید. به امید قبولی طاعات و عبادات از همه شما عزیزان تشکری میکنم، خصوصا از شنوندگان عزیز و گرامی رادیو صدای انصار. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.